هیئت یک واحد اجتماعی است. محور این اجتماع کوچک یا بزرگ مودت اهل بیت علیهم السلام و هدایت به سمت اهداف اهل بیت. هیئت را اصحاب ائمه تشکیل دادند، اونها شروع کردند. بعد از حادثه کربلا دور هم جمع می شدن. امام صادق علیه السلام از راوی سوال میکنن تجلسون و تحدثون، میچینید دور هم صحبت میکنید، حرف میزنید، یعنی مسائل ما رو مطرح میکنید. او جواب میده که بله این کار رو میکنیم، یعنی همین مجموعه هیئات. بعد حضرت میفرمایند که من دوست میدارم این مجالس رو، قربان اون دل مجالس شما رو دوست میداره. ان تلک المجالس احبها فاحیوا امرنا، یعنی راه ما رو زنده نگه دارید، مکتب ما رو زنده نگه دارید. در اون دوره‌ای که امام صادق فرمودن احیوا امرنا، احیاء امر اهل بیت جزو سخت‌ترین و خطرناکترین کارها بود. یک جهاد عظیم بود، یعنی بزرگترین مبارزات رو، خطرناکترین مبارزات رو امام از اینها مطالبه میکنه. پس هیئت جای چیست آقا؟ جای جهاد. هیئت کانون جهاد، جهاد فی سبیل الله، جهاد در راه احیاء مکتب اهل بیت. هیئت محل جهاد تبیین، محل بیان مهمترین مفاهیم معارف اسلامی و معارف علوی هیئت است. پاسخ به سوال هاست. امروز جوانهای ما سوال دارن، سوالهای گوناگونی دارن، درباره سبک زندگی سوال دارن، درباره مسائل اصولی سوال دارن. سوال بجاست، سوال باید مطرح بشه، اشکالی هم نداره، باید پاسخ داده بشه. پاسخش باید در هیئت ها باشه، در مراکز علم و معرفت باشه. این مغز و معنای هیئت، قوام هیئت به جهاد است. جهاد یعنی تلاش در مقابله با دشمن، حرف بزنید، تبیین کنید برای خنثی کردن وسوسه دشمن، میشه جهاد. امروز انبوهی از رسانه ها، اینو من از روی اطلاع عرض میکنم، در کارن. برای چی؟ برای اینکه در نظام جمهوری اسلامی افکار رو برگردونن، مذاقها رو برگردونن، ایمانها رو و باورها رو تضعیف کنند، تخریب کنند. خب این یک حرکت شیطانی است، جبهه شیطانه. مقابل این جبهه شیطان چیست؟ جبهه جهاد فی سبیل الله. خب شما از هیئت خودتون سوال کنید که در این جهاد کجا قرار داره. این رو باید مشخص کنید برای خودمون و خاطر خودمون رو جمع کنید. کجا ایستادیم؟